ببین تو کیپد که میرین ته به ته آخرش سر کلیدا ببین هم سوری داره هم کروم. نوتی که میخوای رو انتخاب میکنی. حالا من کروم میکنم. منتها پلی بکش اگه بخوای کروم پلی بک کنه باید یه کار دیگه هم بکنی. میری این نوتی که کروم کردی انتخاب میکنی، شیفت رو بگیر، کلیک کن، بعد میای تو قسمت پلی، پلاگین 1/4 پرده پلی بک، کوارتر تون پلی بک، اینو میزنی این پنجره میاد. حالا اگه کوک بهتری هم خواستی اینجا میتونی عوض کنی، این برای پیچ بندشه. حالا خودشون همینجوری میزنیم اورگینال باشه. بعد مطابق مسیج میده 3 تا نوتو کروم میکنه، حالا به چه دلیل نمیدونم. به هر حال اونایی که نمیخوای و اینجا ببین مسیج ها این بالا میاد. اگر هم نمیبینیشون باید بری تو ویو، این هیدن اوبیکت رو روشن کنی تا دیده بشه. خب بعد اونی که نمیخوای رو کلیک میکنی، این یه خط داره، فلش داره که کدوم نوته. اینایی که نمیخوای پاک میکنی. خب الان باید پلی بک کنم رو پرده بزن. سوریش هم همینطوره، باید نوت انتخاب کنی، سوری کنی، بری پلی، پلاگینز 1/4.